آبشار بی‌نظیر اینجا. کی فکرش می‌کرد سالاد ماکارونی الان بیاد بیرون؟ سیستم خواب امشب ما اینجوریه. فرودگاه کاراکاس، یه پرواز داخلی 1 ساعته. دارم میرم به یک جای فوق‌العاده هیجان انگیز. پرواز با خط هوایی کنگیاسا مال خود ونزوئلاست. 5 روز آینده قراره که خیلی اتفاقات خوبه. خوش آمدین. اولین برخورد با منطقه آمازونی برای من. به محض اینکه از هواپیما پیاده بشی بعد اول ورودی پارک ملی کانایما رو پرداخت کنی. $40. با این میریم کمپمون. اینجا توی ده کانایما که اول این نشنال پارک هست 2500 تا آدم محلی زندگی میکنن. کلیسا هم داره. سوراخی نیست در این کشورها که مذهبش نرسیده باشه. من مثل اینکه مجهز نرسیده بودم. یه دونه مغازه تو ده هست. اومدم دمپایی کراکس بگیرم، کراکس تقلبی و جوراب اضافه و کیسه پلاستیکی، چون قراره که بدجوری خیس بشیم این 5 روز. از ارتفاعات 5000 متر و کوه و یخبندون رسیدیم به جنگل آمازون و گرما و هوای شدید و دریا. شاید باورتون نشه دمپایی پلاستیکی ها $25 با همون حساب کرد. با 4 تا اسنپ و اینا $55. اینم اتاقمون برای 2 روز آینده. 2 روز که نه ببخش 5 روز. البته 2 روزشون نیست. میخوایم بریم اولین حرکت آبی و خیسی و آبشاری رو در کانایما بزنیم. داریم خوش میریم قرار خیس برگردیم. وای بر من، نخلا رو توی دریاچه میبینیم، بعد این آب قرمز رو میبینیم بیرون، این خون و اون آبشار و الان قایق میاد. با قایق مسیر رو میریم، بعد نیم ساعت پیاده میرسیم به یه آبشار دیگه. اینجا چیزی که فراوون آبشاره. اون آبشار رو قراره دیگه با جوراب و پاورنه از پشتش راه بریم و خیس آب بشیم. انقدر گرمه که بی صبرانه منتظرم خیس بشیم. به خاطر این درخت‌ها و گیاهایی که اینجا هست و ریشه‌ش و اینا میرسه توی زمین و بعداً توی این آب رنگ قرمزی آب از اونجا میاد. خیلی جالبه. این کفش هم یه جوری صابون طبیعیه، باز از گیاهای اینجا به وجود میاد، از یه درخت خاصه. یه مسیری رو نیم ساعت و سربالایی باید پیاده بریم تا برسیم به آبشار الساپو بزرگ و الساپو کوچک.
یه مورچه داره از کف دست. عکسشو میذارم براتون. بهش میگن مورچه 24 ساعته. اگه گازت بگیره تا 24 ساعت تب میکنی و اوضاع خرابه. بعد خوب میشی. داشتم کله پا میشد. ایوه با این برگ درخته میتونی نقاشی کنی خودتو. اینجوری مردم بومی صورتشون رو میکاپ میکنن. صبح بخیر. یک صبح بسیار هیجان انگیز از داخل پارک جنگلی کانایما. امروز یکی از هیجان انگیزترین روزهای این سفر خواهد بود. داریم میریم به سمت آبشار انجل، آبشار فرشته ها، سالتو انخل به زبون اسپانیایی. بلندترین آبشار توی دنیاست. 972 متر ارتفاعشه، یعنی تقریبا 1 کیلومتر. آبشاریه که به طور یک تیکه همچین ارتفاعی داره داخل کشور ونزوئلا و توی این منطقه کانایما که میشه جزو آمازون بزرگ. جزو اون جنگل های بارونی آمازون نیست این منطقه، ولی جزو اون منطقه بزرگ آمازون هست و یکی از آبشارهایی که رسیدن بهش بسیار سخته. همینجوری نمیتونی بری بهش سر بزنی. حالا من که با یه پرواز از کاراکاس اومدم اینجا با تو این کمبه هستیم بماند. امروز با قایق قرار 70 خورده کیلومتر مسافت رو بریم. کلی پیاده روی داریم، پیاده روی میکنیم، میریم قایق سواری، پیاده روی، قایق سواری، یه سری جاهای خیلی جذاب قراره تو راه بمونیم، برسیم به یه جایی که شب میخوابیم، تازه فردا میریم اون آبشار رو میبینیم. یعنی واقعا 7 خان رستم برای رسیدن به این آبشار که هیجانش رو چند برابر میکنه. الان ما اینجا هستیم و شروع میکنیم این مسیر رو. امروز رفتن تا اینجا، یعنی الان که 8:30 صبح قرار 5 بعد از ظهر برسیم اینجا. چند جا هم توی راه قراره استاپ کنیم، جای مختلف رو ببینیم. شب و اینجا بهش میگن جزیره موش. من تحقیق کردم، پرسیدم آیا این جزیره موش دارد، گفتن ندارد چون خیلی کوچیکه بهش میگن جزیره موش. شب و اینجا میخوابیم. اینجا اصلا دیگه در حد خونه و نمیدونم کمپ و اینا نیست. میریم جزیره موش. امشب توی ننی میخوابیم، توی هماک میخوابیم و دیگه صبح پا میشیم آبشار انجل رو میبینیم و دوباره همین مسیر رو فردا برمیگردیم اینجا. یعنی الان میریم ساعت 8:30 صبح، فردا 6 غروب برمیگردیم. اینترنت و نمیدونم امکانات و اینا هم دیگه تعطیل. خدا نگهدار. هم هیجان انگیزه ولی هم روز بسیار سخت و گرم و کلی هایک و پیاده روی و اینجور چیزا هم در راه. بریم که بریم. این سفر طولانی و پرخم و پیش با این کامیون شروع میشه. See you tomorrow. به مردم بومی اینجا میگن پمونگ که زبونشون هم پمونگه و به خود زبون پمونگ کانایما رو اینجوری با 2 نقطه میشه کانایما و به معنی قاتل و کشنده است. تونی هم گاید تونی تونی هم گاید ماه که قرار حسابی همراه ما باشه و مراقب ما باشه و اینا. از بچهای خود اینجاست. ببین با این قایقا قرار بریم
عاشق آب این دریاچه هم. این رود که اینجوری قرمزه خیلی جالبه. ببین قایقی که داریم توش میریم، زیر اون پلاستیک و وسایلمون هست که آوردیم برای شب و اینا. هر کی یه مقدار وسایل زیاد نه، در حد اینکه فردا کفش لازم داریم واسه هایک و اینا. اولین استاپ توی مسیر امروزمون مایوپا هست. اینجا یه نیمچه ده کوچیکه که مردم بومی زندگی میکنن. 40 دقیقه اینجا قراره پیاده بریم و یه سر به مردمش بزنیم. یکی از منبع درآمدشون اینجا از گردشگرایی که میان و چیزایی که اینجا محصولات محلی که درست میکنن و به عنوان سوغاتی میفروشن. چه باحال. این قایقایی که سوار شدی رو میتونیم به عنوان یادگاری ببریم. 5 تا خانواده، حدود 50 نفر آدم اینجا توی مایوپا زندگی میکنن. If they need anything, they need to go to Kanaima? Yes, to buy like a food also? Food, yes, food. We grow around here. We grow like a fruits, like a pineapple, a watermelon, but corn also, yucca and banana. But to buy like a salt or food, they go to. And water? They have? Water from the river. Oh, really? It's drinkable? Yes. Nice. For us, not for you. Because if you drink, you will have a. Hello is Wakupero. Wakupero. But thank you. It's Wakupero man. Wakupero man. Wakupera man. Wakupero man. به زبونشون سلام و تشکر. یعنی تشکر میکنیم و یه سلام هم بکنیم. 40 دقیقه پیاده روی کردیم تو این دشت زیبا و قایق رو رسوندن به اینجا. دوباره سوار قایق میشیم ادامه میدیم. واکوپرا. پیاده شدیم سری به یه دونه از خانواده‌های بومی اینجا بزنیم. از کلمه سرخپوست هم که استفاده نکنیم لطفاً، کلمه درستی نیست. بومی کلمه بهتریه، یا حتی بهتر این که آدم بدون دقیقاً چه نوع مردم بومی هستن دقیقاً، چون هر منطقه هر جای آمریکا جنوبی آدم بومی خودش داره. کلمه سرخپوست کلمه جالبی نیست که متاسفانه خیلی هم جا افتاده توی زبون ما. Some drink to taste. It comes from the manioc, yucca plantation, and then we call kachiri. Kachiri. It's the fermentation drink. Kind of the alcohol. Hola! Voila! We're gonna sleep in the boat. But that is. You have to taste. Okay. That is our. We will. It's mandatory. Don't worry about it. از تخمیر یه سری گیاهای مخصوص اینجا درست میکنن و الکلی میشه. خوشمزه تر از اون چیزی که فکر می‌کردم بود. We don't have word to say welcome. The welcome we just do it with demonstration, with drink and cassava and spicy food. You have to taste. این هم یه نونه مخصوص محلیه از گیاه درست میکنن و این یه سس تنده که میزنن توش میخورن. اینو دیگه چون من تون نمیخورم خیلی ریز یواشکی از کنار این ازش میگیرم. تنها خانواده بودن که اینجا توی این ده زندگی میکردن. اولین آبتنی امروز.
با قایق میریم دوباره. مقصد بعدی مقصد بسیار مهمیه به اسم نهار. اینجا وسط هیچ کجا آباد توی این نیمچه ساحل کوچیک و با نمک اومدیم ناهار بخوریم. زیر اندازتون همین اینجوریتون هم بیاریم بذارین زیرتون. غذا قرار از کجا بیاد نمیدونم. غذا این توه. فکر میکنه غذا چیه؟ من هیچ ایده ندارم. شاید ساندویچ درست کردم. کی فکرشو میکرد سالاد ماکارونی الان بیاد بیرون؟ Who prepared this? What? Who made this? The guys? They prepared it down there. اسم این نیمچه جزیره‌ام که کسی توش زندگی نمیکنه ارکیده. سالاد ماکارونی تو جزیره ارکید. مزه سالاد ماکارونی های مهمونی ایرانی میده قشنگ. ناهار رو زدیم 2 ساعت الان گازش رو میگیریم میریم تا بیس کمپ آبشار. این رودخانه زمستونا از ژانویه تا آوریل آبش خیلی کم میشه یا خوش میشه، برای همین دیگه نمیشه با قایق رفت. دلیل اینکه انجل پارک رو توی این ماها باید بریم اینه. اسم آبشار انجل هم هیچ ربطی به انجل و فرشته و اینا نداره. یه خلبان آمریکایی به اسم انجل تو قرن 20 از اینجا پرواز کرد، این آبشار دیده یه رفت پای بنا اسم مومیشه که چهار زمینی مدت خیلی اصرار داشت اسمش عوض کنن. بعدا هم گفتن حالا اسمش نمیخواد عوض کنیم ولی یادم باشه احتمالا یه چیز هم که الان یه حدوزایی موجود توی سفر من دیگه از اون خط استوات اکوادوری که رفتیم اونجا صرف بود همه چی از اونجا که رفت شدم دیگه اومدیم نیمکره شمالی الان دیگه همچنان تابستون و زمستون و اینا همه چی مثل خودمون بعد. کاپیتان موفق شد. اینم هتل امشب، هتل طبیعت. برق فقط 3 ساعت خواهیم داشت، 6 شب تا 9.
از کمپ‌های دیگه هم میان و اینجا حسابی شلوغ. اینم دستشویی، دستمال کاغذی هم هست. چی میخواید دیگه؟ چی از این بهتر؟ دوش نمیدونم، دوش فکر کنم نیست، ولی دیگه انقدر تو آب اینجا لازم هم نیست. اینم ویو کمپ امشب. به به، آبشار انگیزترین، بلندترین آبشار یک سکه دنیا. منم با دمپایه خیلی زیبامو، جوراب مشکی، جنگل گردی. بچه ها تختامون آماده است، فقط این صحنه رنگ و رنگ همه بغل هم قرار خیاری بخوابیم رو داشته باشیم. عالیه. من تا حالا نخوابیدم توی حماک یا ننی، برامون حتما میرسن، ولی خیلی هیجان دارم. شب خیلی راحتی که نخواهد بود، ولی شبی به یاد ماندنی خواهد بود. بچه ها موقع گفتم دوش نداره، دوش داره. دوشش هم خیلی باحاله. بذار آبشو باز کنم. همین آب روده که اینجوری زرد و قرمز هست تو واقعیت. همون آبه که حس نکنیم همون آب زرد رودخانه است. البته آبش اوکیه، برهم کردم دیگه، طبیعت اوکیه. خود مردم بومی اینجا همین آبو می نوشن. البته ما اگه بنوشیم کارمون در اومده ولی برای همون کردم اوکیه. دوشمونم گرفت و وقت شامه. الان فکر کنم 3 تا گروه مختلف که اصلا یعنی تورای مختلفی امشب تو این کمپ میخوابیم. بچه‌های غریبه، اینا بچه‌ها ونزوئلایی ان، اونا خیلی باحالن، میکسن بحرین، ژاپن، ایتالیا و ایرلند. اینم که بچه‌های خودمون. اینم شام امشب، کته با مرغ. معروفه ونزوئلایی که با ذرت درست میکنن، کنار همه چی میذارن. جنگ بزرگی بین کلمبیا و ونزوئلا هستش که کی اینو اختراع کرده. جنگ که میگم جنگ ها، شوخی نیست. آبشار مه گرفته کامل، چقدر زیبا شده. میریم که پیاده روی کنیم 2.5 کیلومتر به سمت بالا، به سمت آبشار. با قایق میریم و بعد یک پیاده روی جذاب. نیمچه جزیره‌ای که اومدیم روش از اینجا هایکو شروع کنیم، اسمش اسرارآمیز، جزیره موش. موش نداره ولی چون خیلی کوچیکه موشه بهش میگن موش. گرم و شرجیه ولی عجب جو و منظره سکوتی تو جنگل فوق‌العاده است. Weapon. Yeah. This is cerbatana to hunt some birds, you know. And this is how inside we put poison to the them. Just to hunt the small animals like rabbits, birds. Oh wow. But not big one. این چوبه رو برمی‌دارن، Chico. سرش سم میذارن، باهاش حیوانای کوچیکو شکار میکنن مثل خرگوش و اینا. A flower and fruit. And then the fruit. Yeah, yes.
But this for the fishes. What for is fishing we what use is the name? Cruciae. Cruciae. Yes. Cruciae. That's it. میوه و گل کروسیه. Flower And then the fruit. Do you eat it? no for fishing. For fishing. Yes. Ah, it's good. Mira, esta es la cruciae. برای ماهیگیری استفاده میکنن از es una میوهش. fruta. اینایی که رو درخت میبینین موریان است. و جالبه که اینجا روی درخته. بالاخره رسیدیم 3 کیلومتر رو تقریبا 200 متر. این هم آبشار بی‌نظیر اینجا، واقعا ریش فوق‌العاده است و ارزش این مسیری که میای داره. حالا برای رسیدن به آبشار انقدر زحمت نکشیم، هواپیما، قایق، شب بخوابی تو جنگل و پیاده روی همه اینا، ولی واقعا ارزش داره. ببین چقدر زیباست. 979 متر ارتفاعشه، یعنی یه چیزی تو مایه 7-8 برابر ارتفاع ایگوازی و ویکتوریا، حتی بیشتر. فکر می‌کنم 100 خورده آبشار ویکتوریا. یه پیاده روی دیگه و اومدیم پایین آبشار، بریم توش آب تنی کنیم. مگه میشه تا اینجا بیای نری تو آبشار اینجا تنی به آب بزنیم؟ اونم الان که همینجوریش خیس آب شده. آب تنی رو کردیم، غسل کردیم با آب انجه، همون مسیر رو برمیگردیم دوباره 3 کیلومتر رو به رود و با قایق به کمپ و آب و ای خدا رنگشون رو فقط. نهار رو کوفته کانایما به لهجه خودشون با ماکارونی و بعد مسیر طولانی دوباره 70 کیلومتر با قایق برمیگردیم به سمت کانایما. من یه بارم گفتم ما وارد ناحیه آمازون داریم میشیم، یه مقدار بین علما اختلاف افتاده که اینجا آمازون هست یا نیست. تونی تو گایدمون میگه نیست، گوگل میگه هست، من فکر میکنم نیست، دوباره یکی دیگه میگه هست. خلاصه که بذارین تحقیق کامل بکنیم با جواب بهتون برمیگرده. دیگه جوری نمونده واقعا، تمام پامو زخم زوری کرد. صبح بخیر از روز 4 توی کانایما. امروز روز آخری که اینجا هستم، فردا دیگه بعد برگردم به کاراکاس. امروز میریم یه جای جدید رو ببینیم، یه دریاچه آبی تو شنا کنیم. اینجا رو نقشه قشنگ میشه دید. الان این شهری که ما هستیم، ده کانایما بغل این لاگونه که از این رودخانه که ما این مسیر رو همه رو رفتیم تا اینجا جزیره میشایدتون. اینجا شب خوابیدیم و بعد پیاده رفتیم بالا، آبشار اینجا رو دیدیم. کل این کوهایی که می‌دیدیم بالای صاف بود، بهش میگن به زبون اینجا تپویی، یعنی همون تیبل ماونتن، کوهایی که بالاش مثل میز و صافه. به کل این رشته کوههای تیبل ماونتن اینجا میگن آیوان که بلندترینش 2000 تا 2450 متره و کل این کوه‌ها با هم یه وسعت 700 کیلومتر مربعی دارن. اینجا که می‌بینی رودخانه خیلی
رودخانه ما الان اینجا هستیم و از این ور این لاگونه وصل میشه به یه رود بزرگ که میره دیگه میرسه به اقیانوس. این رود رو ما ندیدیمش. یه مسیر نیم ساعته رو پیاده میریم تا برسیم به یه دریاچه که اسمش آبیه. ببینیم آبی هست یا نه. دیشب انقدر بارون بارید، بارونی که قشنگ انگار آسمون شلنگشو باز کرده بود. خیلی باحال بود و چقدر خوب که شب بارید نه تو روز. الان فصل بارونی اینجا و کاملا نرماله. مسیر چقدر عوض شد، یهو جنگلی شد به جای دشت. دیروز سنجاقک‌ها انقدر بلند صدا در می آوردن قشنگ. من اولش فکر میکردم دم آبشار رسیده بودیم، یکی درونش رو هوا کرده. قشنگ صدای درون میدادن. بعد از اون برنامه دارن مردم محلی اینجا، مردم بومی اینجا از نژاد پمون هستن که فقط مخصوص همین منطقه ونزوئلا است. بهشون میگن پمون، به زبونشون هم میگن پمون. بعد بذار بریم قایق. زبونشون خیلی بامزه است، هیچ شباهتی که اصلا به اسپانیایی نداره. یه تون خیلی جالبی داره. و ونزوئلا کلاً 43 نژاد مختلف مردم بومی داره. لازم نقاط بریم. عصر روز آخره اومدیم کنار فرودگاه. بچه‌های ده کانایما برامون یه سری برنامه تهیه کردن، شعر بخونن و اینا. و دقیقاً بغل فرودگاه با این 3 تا مینی هواپیما که اینجا هستن. یه دونه هم اینجا سوغاتی فروشی گذاشتن، کارهای دست و اینا که میشه خرید، از خورشی کانایمایی تا مگنت و گوشواره. چقدر خوشگلن پرنده های توتی های معروف اینجا و شکل گوشواره. ما میخوام چیزی نخریم، اینا چیزای خوشگل درست کنم. و چقدر این پرنده ها خوشگل درست کردن با این سنگا مخصوص اینجان. از یه نمیدونم از درخت میگیرن، از درخت خاصی هست ولی مخصوص اینجاست. این هم رنگ طبیعی خودشه. توی کلی از این زیورالات ازش استفاده میکنن. Anara, we stand good.
اینجا الان جورج تاون پایتخت گویان. اولش خیلی شیرینه، بعد که میخوری دهنت گس میشه. بزن بریم. خیلی جالبه که اینجا میتونی انگلیسی با همه حرف بزنی. Hi guys, welcome